منطق حسین ابن علی علیهم السلام منطق دفاع از حق است، منطق ایستادگی در مقابل ظلم و طغیان و گمراهی و استکبار است. این منطق امام حسینه. امروز دنیا به این منطق نیازمنده. امروز دنیا شاهد حاکمیت کفر و استکبار است، حاکمیت فساد است. دنیا شاهد حاکمیت ظلم است. این پیام امام حسین پیام نجات دنیاست. حرکت عظیم اربعین این پیام رو در دنیا منتشر میکنه. روز به روز این حرکت باید به فضل الهی و به حول و قوه الهی و به توفیق الهی این حرکت بایستی روز به روز تقویت بشود.